به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو که بهترینی و لایق عالی‌ترین و زیباترین زندگی. رویا تارخ هستم و در این ویدیو قراره به 10 کاری که زنها هرگز و تحت هیچ شرایطی نباید برای یک مرد انجام بدن اشاره کنم و در موردش صحبت کنم. این 10 موردی که بهتون میگم وقتی که در نظر داشته باشید، مطمئن باشید مثل یک الماس توی رابطتون هم برای طرف مقابلتون میدرخشید و همین که ارزش و بهای خودتون حفظ میشه. پس تا انتهای ویدیو با من باشید. ما زنها وقتی که توی رابطه‌ای هستیم دلمون میخواد تمام خودمون رو هر جوری که شده برای طرف مقابلمون بذاریم. چرا؟ چون میخوایم اون رابطه رو حفظ کنیم و به خاطر عشقی که به طرف مقابلمون داریم گاهی وقتها رفتارهایی رو انجام میدیم که این رفتارهای ما علاوه بر این که باعث نمیشه طرف مقابلمون به سمت ما بیاد یا اینکه بخواد با عشق با ما رفتار کنه، یه جوری برخورد میکنیم که اون شخص از ما فاصله بگیره و پیش خودش بگه که این آدم چیزی آیا کم داره؟ چرا انقدر داره تلاش میکنه که به هر شکلی شده بشه همه وجودش من و بعد خودش رو فراموش کرده؟ پس این نکاتی رو که بهتون میگم مد نظرتون داشته باشید و این کارها رو انجام ندید. مورد اول، خودت رو ترک نکن. خودت رو ترک نکن به چه جوریه؟ یعنی تو از علایقت و خواسته های خودت میگذری. خیلی از خانم ها هستن طرف مقابلشون عاشق یک ورزش خاص هست، عاشق یک سری کارهای خاص هست، به خاطر اینکه بخواد طرف مقابلش رو از خودش راضی نگه داره. مثلا به عنوان مثال شخصی از پرش ارتفاع میترسه و دلش نمیخواد اصلا امتحانش کنه، ترس شدیدی داره، اما به خاطر طرف مقابلش میاد یک جورایی علاقه نشون میده. چرا؟ چون میخواد طرف مقابلش رو همراهی کنه و حتی توی خونه نشستن ورزشی رو میخوان دنبال کنن، طرف مقابلش فوتبال دوست داره، خودش ورزش دیگه ای رو دوست داره، اما حاضره از خواسته خودش، از چیزی که مورد علاقه خودش هست قیدشو بزنه، بگذره و اونجوری که پارتنرش و طرف مقابلش دوست داره اونجوری رفتار کنه. من نمیگم احترام به خواسته طرف مقابل نباید بذارید، اصلا اینجا اشاره میشه به این که علاوه بر این که خواسته طرف مقابلت مهمه، خودت هم مهم هستی. مورد دوم، مادر نشو. تو زمانی که مادر میشی انرژیت رو از دست میدی. چجوری؟ دیدید مامانا وقتی که نگران بچه هاشون میشن تمام تلاششون رو میخوان بکنن که بچهش راحت غذا بخوره، بچهش یه وقت مریض نشه، وای زمین نخوره، لباسش تمیز باشه و خیلی کار دیگه. عزیزم میری بیرون مراقب باش، مامان جون این کارو بکن اون کارو بکن و خودمون دیگه خبر داریم که یک مادر چجوری همه انرژیش رو برای تربیت فرزندش و مراقبت از فرزندش میذاره. اما زمانی که تو به عنوان یک مهربانو وارد رابطه میشی و سعی میکنی نقش یک مادر رو بازی کنی، تمام انرژی خودت رو از دست میدی و بعد قرار خودت به چه صورت شارشی. از طرفی مردها دوست ندارن پارتنرشون نقش یک مادر رو بازی کنه. مرد دوست داره بهش توجه بشه، مرد دوست داره به احساسش توجه بشه، به نیازهاش توجه بشه، اما در حد معقول، نه جوری که ما بیایم تمام هم و غم خودمون رو بذاریم برای طرف مقابلمون، یه جوری که همه انرژی خودمون تحلیل بره و بعد میخوایم این انرژی رو پس بگیریم. اما چجوری؟ میافتیم دنبال مرد و میگیم خب من این همه دارم به تو توجه میکنم، من هر کاری که از دستم بر بیاد دارم برای تو انجام میدم، تو چرا به من توجه نمیکنی؟ تو چرا مراقب من نیستی؟ تو چرا حواست به من نیست؟ و این دلیلش اینه که خودمون اشتباه رفتار کردیم و سعی کردیم خودمون نقش یک مادر رو بازی کنیم به خاطر اینکه فکر میکردیم اگر این کار رو انجام ندیم طرف مقابلمون رو از دست میدیم. مورد سوم، غیر قابل جایگزین شو. یعنی چی؟ یعنی یک زن باید باهوش باشه، باهوش رفتار کنه.
وقتی که طرف مقابلت سوالی ازت داره یا اینکه میخوای کاری رو انجام بدی خودت، یه جوری رفتار نکن که انگار نمیفهمی، انگار خیلی این مسئله برات گنگه، برات پیچیده است. و ما میدونیم همه ما زنها توی عصر جدید، عصر الان، همه باید توی مسیر آگاهی قدم بردارن. زمانی که تو رشد نکنی، زمانی که به عنوان یک زن باهوش برخورد نکنی، زنی میاد روبروی پارتنر تو، مقابل پارتنر تو، و طرف تو در مورد خیلی چیزها ممکنه یه وقت صحبت کنه و بعد میبینه اون خیلی با هوش کامل، نه که این که میگم هوش کامل یعنی اون لحظه خیلی عاقلانه میاد رفتار میکنه، انگار جوابش رو توی آستین خودش به قول خودمون داره، و بعد پیش خودش میگه چرا پارتنر من، چرا همسر من هر وقت که من باهاش حرف میزنم همیشه یه جور رفتار میکنه که انگار خیلی چیزا رو نمیفهمه، نمیبینه. پس جوری رفتار کنید که طرف مقابلتون نتونه کسی دیگه ای رو و شخص دیگری رو جایگزین شما کنه. این خیلی توی رابطه شما مهمه. اما یک چیزی رو که بهش اشاره میکنم باید مد نظرتون داشته باشید عزیزای دلم، نه اینکه اجازه بدید ترسی توی وجودتون رخنه کنه، وای نکنه من فلان رفتار رو کنم و طرف مقابلم رو از دست بدم. یادتون باشه هر ترسی که درون شما رخنه کنه باعث میشه که اون اتفاق بد و ناگوار رو شما جذب کنید. پس این رو مد نظرتون داشته باشید. با عزت نفس، با اعتماد به نفس جوری رفتار کنید که طرف مقابلتون نتونه کسی رو جایگزین شما کنه. مورد 4، از هدف‌هات و رویاهات دور نشو. زمانی که یک زن وارد رابطه میشه باید اینو مد نظرش داشته باشه که این زندگی در حال حاضر یک بار تکرار میشه. شما الان روی این کره خاکی این زندگی رو یک بار تکرار میشه و باید به هدف‌هات و رویاهات برسی. هدف‌هات و رویاهات برات مهم باشه. بعضی از زنها میان همه زندگیشون رو حول و محور طرف مقابلشون میبینن، انقدر دنیای خودشون رو کوچیک میکنن که میگن اون شد تمام دنیای من و الان اون که هست من دیگه هیچ چیزی از زندگیم نمیخوام. یه لحظه به این فکر کن، زمانی که اون نباشه با این نوع فکر تمام دنیات نابود نمیشه، تمام زندگیت بیرنگ نمیشه و این حق زندگی رو خودت از خودت گرفتی. پس وقتی که وارد رابطه میشید در عین حال که در کنار طرف مقابلتون هم قدم و همسو هستید و تلاش میکنید که توی اون مسیر و توی اون رابطه بهترین زندگی رو برای خودتون و برای پارتنرتون بسازید، اما اینو یادتون باشه که شما هم خواسته ها و رویاها و هدف های خودتون رو دارید و برای رسیدن به خواسته ها و رویاها و هدف های خودتون هم باید تلاش کنید. و وقتی که این کار رو انجام ندید طرف مقابلتون میگه من شدم همه زندگیش، من شدم همه کسی این آدم، و یا فاصله میگیره ازتون یا اینکه ترکتون میکنه چون اون آدم رو شما اشباع میکنید. مورد 5، خیلی این مورد مهمه، خیلی خیلی این مورد مهمه عزیزای دلم. ببینید وقتی که توی رابطه هستید اگر چیزی شما رو آزار میده، اگر چیزی شما رو ناراحت میکنه، سکوت نکنید. اجتناب از حرف زدن نداشته باشید. اجتناب از این که بخواید خودتون رو بیان کنید نداشته باشید. شما توی رابطه با طرف مقابلتون یک نوع رفتاری از طرف مقابلتون میبینید که حتی اگر در موردش حرف نزنید ممکنه باعث سوء تفاهم بین شما و طرف مقابلتون بشه و میایید چه کار میکنید؟ میایید سکوت میکنید و از حقتون میگذرید. چه اتفاقی بعدی برای شما میفته؟ این خواسته بوده که توی دل شما بوده یا چیزی بوده که شما رو آزار میده. شما الان میاد در برابر این مسئله سکوت میکنید، حرف نمیزنید. اتفاقی که میفته این میمونه توی دل شما و مثل یک نشخوار ذهنی، یک خوره ذهنی مدام ذهن شما رو میخوره و شما رو آزار میده.
و بعد هر رفتاری که از طرف مقابلتون ببینید که خوشایند برای شما نیست، حتی میتونید با صحبت کردن، با ملایمت و با عشق با طرف مقابلتون این مسئله رو بیان کنید و این مسئله رو حل کنید، اما میایید سکوت میکنید، ذره ذره روی هم تلمبار میشه و همین باعث میشه که شما توی رابطتون آسیب ببینید و حتی اون رابطه دیگه اون رنگ و لعاب خودش رو برای شما نداشته باشه و گاهی وقتا بعضی از خانم ها تبدیل میشن به شخصی که مدام غر میزنه و مدام نق میزنه. چرا؟ چون یک سری چیزها درونش روی هم تلمبار شده و نتونسته در موردش صحبت کنه، سعی میکنه اینجوری خودش رو ابراز کنه. مورد ششم، متکی نباش. یعنی چی؟ یعنی استقلال مالی داشته باش. یعنی استقلال داشته باش، نه تنها استقلال مالی، توی هر چیزی که توی زندگیت احساس میکنی که باید مستقلانه خواسته خودت رو بیان کنی و حتی دریافت داشته باشی، توی همه این موارد شما باید استقلال داشته باشید. کسی که استقلال مالی داشته باشه، زنی که متکی به خودش باشه، اینو بدونید که اول میتونه وقتی که توی یک رابطه عاشقانه هست در کنار همسرش اون خواسته ها و نیازهای خودش رو همون جوری که خودش دلش میخواد برطرف کنه. و از طرفی مورد دوم، ما یک سری از روابط رو میبینیم که متاسفانه مردها وقتی که میبینن زن استقلال مالی نداره، از این مسئله بر علیه زن از زن سوء استفاده میکنن و میان چه کار میکنن؟ یه جورایی میکنن اون مسئله مالی رو و اون پرداخت پول رو یا اون کمک مالی، هر چیزی که میخواد باشه، رفع نیاز اون بانو رو میکنن یک وسیله برای چی؟ برای اینکه بخوان به طرف مقابلشون زور بگن و یک جاهای حرف خودشون رو به طرف مقابلشون تحمیل کنن. پس مهربانوهای عزیز، اینو یادتون باشه، وقتی که شما استقلال مالی داشته باشید، وقتی که شما استقلال توی بیان خودتون داشته باشید، توی گفتار خودتون داشته باشید، طرف مقابلتون هم نگاه به اون قدرت شما و به اون نوع برخورد شما میکنه و متناسب با همون معیارهای شما و شخصیت شما و دانسته های شما با شما برخورد میکنه. مورد هفتم، سعی کنید طرفتون رو توجیه نکنید. این یعنی چی؟ یعنی یه وقتایی ما رابطه ای رو داریم تجربه میکنیم که توی اون رابطه طرف مقابلمون یک سری رفتارهای بد با همون داره، اما انقدر درگیرش هستیم و وابستش هستیم که میایم میگیم نه، خیلی منو دوست داره، اگه الان فلان کارو کرد قصدی نداشت یا الان عصبی بود. بله، ما باید درک کنیم شرایط طرف مقابلمون رو، اما یه جاهایی به خاطر وابستگی که به طرفمون داریم یا ترس از دست دادن داریم، میایم چه کار میکنیم؟ مدام توجیهش میکنیم. هر کار اشتباهی که میکنه، هر رفتار اشتباهی که نسبت به ما داره، اونو توجیهش میکنیم و هی میگیم که نه، قصدی نداشت، نه، این رفتار کرد به این دلیل بود. پس توجیه نکنید، واقع بین باشید، با عشق رفتار کنید، با احترام رفتار کنید، اما در عین حال واقع بین باشید. مورد بعدی، سعی کنید بازیچه نشید، سعی کنید زیر بار زورگویی نرید. و این میشه چی؟ یعنی صمیمیت بیش از حد. صمیمیت بیش از حد شما به خصوص توی روابط جنسی. این مورد رو اصلا اختصاص میدم به این مسئله. عزیزای دلم، زمانی که شما توی رابطه هستید، ما میدونیم متاسفانه مدام فیلم های پورن دارن پخش میشن به شکل های مختلف. حالا میبینن دیگه، آقایون فیلم ها رو میبینن و یک سری چیزهایی رو که درون این فیلم ها میبینن احساس میکنن که باید از طرف مقابلشون داشته باشن، درخواستش رو داشته باشن و یا
اون خانم هایی رو که توی این ویدیوها میبینن، حالا اندامی که دارن یا ظاهری دارن یا هر چیزی که دارن، هر اون شکل و قیافه‌ای که دارن فرقی نداره، هر کجای قسمت بدن اون زن باشه، میاد نگاه به اون میکنه و به طرفش میگه من دلم میخواد مثلا تو فلان جای بدنت اینجور باشه، یا من دلم میخواد تو توی رابطه سکست اینجور باشی یا این کارو بکنی. من همیشه گفتم شما سعی کنید آموخته هاتون رو توی روابط جنسی، بله قطعا باید بالا ببرید، برای طرفتون کم نذارید، اما نه اینکه یه جوری رفتار کنید که طرف مقابلتون به خودش اجازه بده به شما بی احترامی کنه به خاطر اون صمیمیت بیش از حد و یه کاری کنه که شما یه لحظه به خودت بگی نکنه من بدنم زشته، نکنه من اینجوری هستم، نکنه من توی رابطه سکسم این بدی ها رو دارم و باعث بشه که حس کنی ایرادی داری یا عیبی رو خودت بذاری. پس این مورد رو خیلی خیلی بهش توجه کنید و اجازه ندید که طرف مقابلتون خواسته های بیش از حد از شما داشته باشه، چون کسی که شما رو دوست داشته باشه، روح شما رو دیده باشه، عاشق خودتون باشه، مطمئن باشید شما رو همون جوری که هستید دوست داره و میخواد. مورد بعدی، خودتو از دست نده. یعنی چی؟ یعنی وقتی که وارد رابطه میشی قید خیلی از خواسته های خودت رو، دوستای خودت رو، خانواده خودت رو نزن. این تقریبا شبیه مورد اول که در موردش صحبت کردم هست، اما به چه صورت؟ اینجا میخوام اینو بهت بگم. فراموش نکن خودت کی هستی، فراموش نکن که خودت هم دلت با چه چیزهایی شاد میشه، چه چیزهایی رو خوشحالت میکنه. فراموش نکن که تو خانواده داری، تو هم دوستهای خوب خودت رو داری، اطرافیان خودت رو، چیزهای مورد علاقه خودت رو به خاطر طرف مقابلت از دست نده. مگر اینکه زمانی که تو میای احساس میکنی چیزی یا کسی باعث آسیب به رابطه تو میشه و معقولانه هست که بخوای اون رو حذف کنی، مثل حذف اشخاص سمی، رفتارهای سمی آدمهایی که آسیب بهت میزنن. دوستی رو توی رابطت داری که میدونی اگر توی رابطه با تو باشه به رابطه تو و پارتنرت آسیب میزنه، اینا رو میای حذف میکنی، اما خودت رو از دست نده. و مورد بعدی، عزیزای دلم، سلامت جسم و روحتون رو از دست ندید. یک مهربانویی که ارزشمنده به جسمش میرسه، به جسمش بها میده، به روحش بها میده، سعی میکنه از نظر روحی پله پله خودش رو بالاتر ببره و خودش رو ارتقا بده، وقت برای یادگیری میذاره، سعی میکنه مدام کتاب بخونه، ویدیوهای آموزنده ببینه، ویدیوهای انگیزشی ببینه، زمانی که احساس میکنه انرژیش داره تحلیل میره سعی کنه این انرژی رو به خودش برگردونه و از نظر جسمی به سلامت پوستش، به سلامت دندانش، به سلامت ظاهرش، به زیبایی خودش، هر چیزی که حس خوب بهش میده، هر نوع پوششی که حس خوب بهش میده، به همه اینا توجه میکنه، اینا رو مد نظرش داره و بها میده به خودش. این باعث میشه که یک زن برای مرد ارزشمند بشه، زنی که به خودش میرسه. این مرد میگه برای خودش ارزش قائله، من آدم کمی رو توی زندگیم ندارم، من آدم ارزونی رو ندارم، من یک گوهر گرانبها رو توی رابطم و توی زندگیم دارم. به خاطر همین با عشق سعی میکنه شما رو حفظتون کنه. عزیزای دلم، امیدوارم که چیزی رو از قلم ننداخته باشم، به تمام موارد اشاره کرده باشم. باز هم در آینده به شما قول میدم ویدیوهای ارزشمند دیگه ای رو برای شما آماده میکنم و با شما عزیزای دل به اشتراک میذارم. اینو یادتون باشه، شما ارزشمندید. برای رابطتون وقتی که توی رابطه واسه خودتون ارزش قائل باشید، طرف مقابلتونم برای شما ارزش قائل میشه. اگر دوست عزیزم کانال رو سابسکرایب نداری حتما سابسکرایب کن، زنگوله کنار سابسکرایب رو فعال کن، ویدیو رو اگر لایک نکردی لایکش کن و خیلی خوشحالم که در کنار من هستید و در نهایت با عشق بهت میگم که یادت نره خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.